سلام، اینجا کانال پروانه کوکینگه و امروز میخوایم با هم کشک درست کنیم. ممکنه برای غذایی که درست میکنید کال، جوش یا آش نیاز داشته باشید به کشک، اما در دسترستون نباشه یا جای مطمئنی برای خریدش نداشته باشید. خیلی ساده است. یه مقدار ماست رو با یه مقدار نمک مخلوط میکنیم، هم میزنیم و روی حرارت قرار میدیم. اینکه چه مقدار بخواید کشک درست بکنید بستگی به این داره که ماست شما غلظتش چقدر باشه و چقدر حالا کشک نیاز داشته باشید. من 1 لیتر ماست استفاده کردم حدوداً و چیزی حدود نیم لیتر کشک با غلظت متوسط تونستم در واقع درست بکنم. روی حرارت که میذاریم شروع میکنه به بریده شدن. در واقع بخش مایش و مواد خشکش از هم جدا میشه. این روند عادیش هست. این رو انقدر میذاریم بجوشه تا مایش مقدارش خیلی کم بشه و بیشتر مواد خشک بمونه. هرچی که جلوتر میره و میجوشه این طعم و رنگش بیشتر به کشک نزدیک میشه. الان اگه ببینید رنگش کاملا رنگ کشک هست و مقدار مایعش هم کم شده، بوش هم کاملا روی کشکه. اگه دوست داشته باشید که این طعم قوی تر بشه میتونید اجازه بدید بیشتر بجوشه و مقدار اون مایعش خیلی کم بشه. اگه دستگاهتون قدرت داشته باشه، دستگاه قدرسازتون، راحت میتونید بلندش بکنید. الان این کشکی هستش که بر سر جوشیدن من به دست آوردم، اما هنوز آماده نیست. میریزمش روی دستگاه غذاساز و چند پالس میزنم تا وقتی که اون دونه های کشک از بین بره. چون تازه هست اون حالت ساییدن کشک خیلی راحت و سریع انجام میشه. اگر هم یه وقتی دید دستگاه حالا قدرتش زیاد نیست و نمیتونه خوب بلند بکنه، میتونید یکم آب جوشیده بهش اضافه بکنید. اگه دوست داشته باشید که کشکتون کمی ترش باشه، میتونید ماست رو نمک که بهش میزنید هم میزنید، بذارید 24 ساعت تو دمای آشپزخونه بمونه و تا یکمی ترش بشه. اینم غلظت کشکمون هست. امیدوارم درست بکنید و ازش لذت ببرید. اگر ویدیوهای ما رو دوست دارید میتونید کانال رو سابسکرایب بکنید و ویدیو رو لایک کنید. متشکرم.